صبوری کنید بانو. مسخالی چند؟ 2 سک. همزمان با میلاد نبی اکرم امیرزاده علوق‌بک میرزا برای شروع ساخت رصدخانه به کوهک می‌رود. همه مردم شهر بدانند که در روز جمعه 17 ماه ربیع‌الاول گمان میکردم با جدیت و امنیتی که داری مهمی رو که بر گردت گذاشتیم انجام میدی. من از همه قوقاها دست کشیدم، از همه چیز بدورم، فهمیدی؟ امشب هم قطارات کارتو تموم میکنن. گفتم شاید بخوای برای جبران مافات با ما همراه بشی. باورم نمیشه با چه ذوقی برای ساختن این رصدخونه اومدم. جمشید فردا به یوم میلاد نبی کارو شروع میکنه. انشالله خواجه کنن خودش همت بدروی راحت میکنه. مقدمات کندن پی و تراشیدن سنگ تموم شده. فردا روزش جمشید. بیا بریم کمی استراحت کن. تو برو. بیا بریم. میخوام یکم خلوت کنم. تو برو. چرا؟ خواستم جبران کنم. فکر کردم شاید ذره‌ای از گناهام پاک بشه. پاک شد. برو. شرم دارم از گفتنش، ولی اجازه بدید به جزای اونچه که در گذشته انجام دادم بمونم و یاد بگیرم. شاید اینجوری نفس زخمیم آروم بشه. اون بار به تقاص خونه کسی اومدم که تمام عمرم فکر میکردم رسیده، ولی نرسیده بود. پدرمو میگم. بگذارید بمونم، بلکه دلم کیمیا بشه. امروز که فرخنده زاد روز
اشرف آدمیان و سرور عالمیان، سلطان ملک انس و جان، بزرگ نبی زمان محمد مصطفی است، رأی امیرزاده دینپناه بر این قرار گرفت در چنین خجسته زمانی هنگامه فرمان ساخت رصدخانه کند تا در کنف عنایت حق و حمایت پیامبر بزرگ و همت امیرزاده اولوقبک میرزا و حمیت خواجه غیاث الدین کاشانی، رفاقت خواجه قاضی زاده رومی، مودت علاءالدین قوشچی و کفایت یوسف حلاج این بنا گسترده شود و سبب افتخار ایران زمین باشد. چقدر دیگه باید به انتظار رصد بنشینیم جمشید؟ ها؟ با جناب یوسف حلاج مفصلا مشورت کردیم. اگه اتفاقی نیفته حدود 5 بهار دیگه. 5 بهار. چنان کن که به عمر ما قد بده جمشید. قد میدم. این چیه؟ پیشکش محیطیه است، همون رساله‌ای که در موردش بحث کردیم. نسبت محیط به قطر رو محاسبه کردی؟ تا 17 رقمش. این مهم در تاریخ علم ریاضیات بی‌نظیره. تا کنون هیچ کس به این توفیق نائل نشده. به خدا قسم تحفه ارزشمندتر از این تا کنون به من نرسیده جمشید. خوشحالم براتون مهمه. این تصویر بنای رصدخونه است. اون 2 کمان موازی رو از مرمر میگیریم که در لحظه عبور از نصف النهار برای تعیین ثابت‌های نجومی به کارمون بیاد. در جوارش هم 3 آشیانه است برای نگارش زیج. اینهایی که تو میگی همه به وقت انجام خواهد شد جمشید؟ به حق صاحب امروز. بگید پیکی به هرات بره تا مادرم گوهرشاد خاتون بدونه که ما در اطلاع دین رسول الله در کاریم و هم خود رو در فراخی دانش مسلمین گذاشتیم. از صاحب پیکی روانه دربار همایونی شارقچا میکنه. بسم الله الرحمن الرحیم.
در مدرج کردن سدوس فخری چیزهایی با هم نمیخونن. نمیخونن؟ چرا؟ اندازه کمان رو بیش از سدوس فرموده بودید و اینک در تختی درجات 1/3 اضافه میشه. نه، مدرجه اضافه تر برای اینه که موقع نگارش زیج دستمون بازتر بشه. مانعی نداره. پس این دیگه سدوس فخری نیست. سدوس فخری نه نیست، به ربع نزدیکتره. موقع مدرج کردنم بر همون مبنا مدرج میکنیم. اینا رو یادداشت بکن، از ذهنمون نره. حواسم هست خطایی بر قلمم نره. من با این محاسبات دنیایی رو به هم بزنه. 1000 خطا درشتر از این رفته و موی از طبیعت کم نشده. بکشیدش بالا، بالاتر. خیلی خوب، حالا آروم آروم بیاید پایین. یکم دیگه. خدا قوت. خدا قوت استاد. خدا نگهدار. خسته نباشید. مونده نباشید. جناب غیاث الدین جان، این قرقره ها به قسمت انتهایی که میرسن استکاک بیشتری پیدا میکنن با محاسباتی که شما انجام داده بودین. نگران نباش. قرقره ها به قسمت تحتانی که برسن هوا رو سردی رفته، فلز حالت انقباض پیدا میکنه. شما حالت امروز فلز رو اعتبار نکن. معین کجاست؟ معین؟ جانم جمشید. خوبی؟ خوبم. از ساخت طبق المناطق چه خبر؟ مشغول برهم قرار دادن قطعات که استاد پرداخت کردن و همون دقت که گفتی هستیم. امیدوارم که رضایت خاطر شما رو فراهم کرده باشم. حتما. حسنش نیست که از این کسوف مستقبل اطمینان پیدا میکنه. پس اینجام حرف گرفت خورشیده. هی کاش میدونستی این قضیه کسوف که ذیل رسالت رو نوشتین چه بلوایی به پا کرده. خبرش از مدرسه بیرون رفت و تو شهر پیچیده. سالها پیش در کاشان محاسبه خسوف سبب بلوای بزرگی شد. جمشید، قصه اینجا فرق میکنه. اینجا سمرقنده، شهر ارباب علم. تجربه شما از زمانه و دنیا به حکایت موی سپیدتون بیش از اونه که چنین بگید. چرا؟ دامنه علم هرچه فراختر، اقدا حسد کوته فکران بیشتر. اندک جماعت متعصب خشک مغز با قرض و مرض به جون مردم میفتن و ساده دلان را به بهانه دین تحریک میکنن. از تحتک مکن اندیشه و چون گل خوش باش. در این سالها که این مردک کاشی دست به کار رصدخانه هست تحملش کرد، اما از یاد نبریم اون خون جوانان ما رو پایمال کرد و ما را مجبور به پرداخت خراج به این امیر ستمگر نمود. از اون بدتر یکی از بهترین کسان ما رو اغفال کرده و به خدمت خود گرفته. امروز این ماجرای کسوف بهترین موقع است برای اون که مردم زود باور و ساده دل رو بر علیه اون تهییج کنیم. آقا، اما جماعت این شهر اهل فضل و دانشن، چشمشون به دهن علماست، باید در اونها رفع کنیم. تا سیف الدین نخشوی از کاشانی حمایت میکنه اوضاع به همین منواله. ما تلاش خودمون رو میکنیم، نتیجه نداد تصمیم آخر رو میگیریم. در این راه تنها نیستیم، به توان متنفذین امیدهایی بستیم. برای شما که محضر مولانا غیاث الدین را درک کرده اید و آنچه خواجه نصیر گفته است را خوانده اید و نیز جهان را به هیئت بطلمیوسی در المجستی میشناسید
و به سیر کواکب آشنایید. میخواهم برای شما مسئله ای طرح کنم تا سبب اندیشیدنتان گردد. البته چه بسا که این مهم برای شما گران آید. شرف الدین مسعودی نوشته است سهیل از نوادر ستارگان است که در هنگام رؤیت در شمال در جنوب دیده نمی شود. خورشید و ماه با هم طلوع نمی کنند. پس دلیلی است بر کروی بودن زمین که این نگاه از نظر اصحاب بطلمیوس دور مانده و به این برهان توجهی نداشتند. جسارت منو ببخشید استاد که میون حرفتون دویدم. چه اتفاقی است؟ جماعتی خروشان در برابر مدرسه ایستاده و مدعی هستند که اینجا مکان گناهه. وای بر شما اگر در مقابل این از خدا بیخبرا ساکت بشینید. اینا میخوان با شمشیر علم دیل و تخریب کنن، مدرسه رو سرشون خراب کنید. میبینی چه خبره؟ استاد اینها زبان منطق نمیدونن. خبر پیشبینی غیاث‌الدین در شهر پیچیده. شنیدم جماعتی هم برای تخریب رصدخانه راهی کوهک شدن. دوست دارم تا این وسیله رو که جمشید کاشانی شرحش رو در این اوراق نوشته زودتر ببینم. باید وسیله یگانه‌ای باشه. تو این طبق المناطق رو دیدی؟ نه حضرت سلطان، ولی میدونم مجیب ریختگر در کار وسیله‌ای که غیاث‌الدین فرموده. صحت محاسبه کسوف رو میخواد با اون بسنجه. در این رساله که شرحش رو خیلی خوب نوشته، اما نگرانی دارم که میخوام به عرضتون برسونم. بگو. خبر پیشگویی کسوف خواجه غیاث‌الدین در شهر بلبایی به پا کرده. جماعتی در برابر مدرسه و رصدخانه تجمع کردن. گمونشون بر اینه که پیشگویی خواجه جعل و فریبه. منم گمان میکنم ادعای بزرگیه. اگر این حرف غلط و عبث باشه همه رو به پای امیرزاده مینویسن، چون جمشید ریزه‌خوار خانه شماست میرزا اولوغبه. گرچه به کلام اون اعتقاد دارم و در محاسباتی که برای ما نوشته هیچ خطایی نمیبینم، پیش بفرستید و بگید زود به محضر ما بیاد. نگرانم جمشید، با این جماعت چه میکنی؟ محمود هنوز برنگشته؟ تا دیر وقت در صحراست. فصلی از اشعارشو به انتها نبره بر نمیگرده. من میرم با این حرف بزنم. نگرانم به شما آسیبی برسه. راست میگه جمشید. نگران نباشید. جماعتی مقابل رصدخانه تجمع کردند و سنگ‌اندازی میکنند. امیرزاده اگه تدبیر شایسته‌ای نکنند، مهار این جماعت کار ساده‌ای نیست. پراکنده‌شون قرار دایی. ولی این جماعت چیه؟ چتونه؟ چرا اینقدر معترضین؟ چرا اینقدر هوار میکشین؟ چه چیزی مهمتر از بلایی که در پیشه؟ اگر اینطور که تو میگی خورشید تاریک بشه، بلای وجود شما هاست. این همه سال شما رو تحمل کردیم،
اما دیگه طاقت این عذاب رو نداریم. ندیدی خدا با کفار چه کرد؟ یعنی شما رو درد دین اینجا کشونده؟ صورت بعضیاتون رو یادمه وقتی تابوت زنم رو شونم بود ناسزا گفتین، لعن گفتین. این همه اناد برای چیه؟ تو که حرف خدا میزنی؟ ها تو مصحف خوندی؟ خداوند آسمان و زمین و ماه و ستاره را آفرید تا برای اهل خرد نشانه باشه. اهل خرد همه اینا رو میگی برای فریب خلق الله، برای کار دروغگو. خوب گوش بدید، این کسوف واقع میشه و ذکرش نه تنها دخالت در امر خدا نیست که اثبات عظمتش و نظمش و حقانیتشه. اینو به همه بگید، به همه بگید. امیرزاده شبانه قصد ملاقات شما رو کرده. به نظر میرسه اخبار این سر و صداها شما رو مشوش کرده ها؟ شما که خودت مرد علمی میدونی دانش راه خودشو میره. شک نکنیم به خواست خدا درست در همون زمان دقیقی که گفتم خورشید دچار گرفت میشه. کلام شما برای من حجت، اما تشویش منو زائل نمیکنه. چرا؟ اینی که تو گفتی تا به حال هیچ کس به این دقت نگفته. اون چیه در دست تو؟ این نقشه همون اسبابیه که پیشتر شرحشو دادم. این همون طبق المناطقی که صحبتش رو میکردی؟ ها؟ هیبت جذابی داره. جذابتر کارشه. با این میشه محل ماه و خورشید و فاصله 5 سیاره تا زمین رو محاسبه کرد. مهمتر پیشبینی دقیق گرفت ماه و خورشیده. بعد از این همه کسایی که تا به امروز بهمون طعنه میزدن با همین وسیله میتونن کار کنن. پس بعد از ذات الشبهتین و ذات الحق و اون 6 وسیله دیگر رصد، این نهمین ابزار رصده و مهمترین اون. ها؟ مهمتر پیشگویی ما رو برای زمان دقیق همین کسوف پیش رو مسجل تر میکنه. باز هم بر تعیین زمان دقیق اون رأی قطعی میدی جمشید؟ این بلوا که در سمرقند برپا شده بیش از اون که به خاطر کسوف باشه به خاطر همین رأی قطعی شماست. پیشتر از ما به این قطعیت نگفتن چون به همچین دقتی نرسیده بودم. جوون که بودم کسایی رو میدیدم با علوم غریبه کارها میکردن. تو ذهن و عقل و عقلام نمی گنجید. امروز میفهمم همش به نظم و قاعده کائنات بوده و لا غیر. بزرگی خدایی که من میشناسم به قدری هست که ذره‌ای مثل منم یه همچین رخدادی رو پیش بینی کنه. دقیق. Io sono stato condannato a morte dalla Santa Inquisizione. Sono scappato via con la mia famiglia e l'unico desiderio mio
era di arrivare in questa città e vedere lei, Ghiasettin Jamshid. Sono lieto di averlo conosciuto. با اینکه کتب اهل باختر رو تبرق کردم ولی کلام در حد کلیات میفهمم. فقط اگه اشتباه نکنم گفت ارباب کلیسا تهدیدشون کردن، یه همچین چیزی. Io sono qui per tradurre le vostre parole. Grazie. این زبون میفهمی؟ بله. در بین سالهایی که شما رو ندیدم اوقات خودم رو صرف دونستن ادبیات مسیحی کردم تا با اشتراکات مذاهب آشنا بشم. خیلی خوبه، خیلی خوبه. باعث افتخاری های بانو، جدا میگم باعث افتخاری. حالا دقیقا چی میگفتن؟ Parlati per favore. Io sono Giordano e questa è la mia famiglia. Sono stato condannato a morte dalla Santa Inquisizione, perciò sono dovuto scappare via con la mia famiglia. نام ایشون جوردانو هست. از طرف دادگاه کلیسا محکوم به مرگ شده بودن و همین دلیل با خانواده مجبور به فرار میشن. La sua fama è risaputa tra tutti i scienziati occidentali. ایشون میگن که نام شما بین عالمان مغرب زمین بسیار پرآواز است. Inoltre abbiamo saputo che il sultano Oloq Bey ha costruito un magnifico osservatorio in questa città. Perciò abbiamo deciso di venire qui e conoscerlo anche di persona. جوردانو میگه وقتی که شنیدن یک رصدخانه بسیار عظیم به امر امیرزاده اولوق بیگ در این شهر بنا شده تصمیم گرفتن که به اینجا بیان و شما رو ببینن. یعنی نجوم میدونن؟ Avete interessi per astronomia? Sì, ho una mano anche in teatro. Con la famiglia gestisco un teatro a Venezia. تایید میکنن و میگن علاوه بر تعلق خاطر به علم و نجوم همراه خانوادهشون تو کار نمایشن. گویا تماشاخانه ای رو در ونیز اداره میکنن. این چه کاریه؟ یعنی بپرس چه حرفه‌ایه؟ تا اون مقدار که من میدونم داستان‌هایی مثل شاهنامه که نقش پوشانی بر روی صحنه اجرا میکنن. گمونم همونه که ارسطو یه رساله در بابش نوشته. بله، تا حدودی شباهت داره به شهادتخوانی مانی یا مثل سیاوشخوانی که در بین مردم خراسان رایجه. بهشون بگو خیلی خوش آمدید. Spero che siete comodi. Grazie mille. Potete essere qui. Va bene. Quanto tempo che volete? È meraviglioso. Grazie tante. محمود، ما بقیه اسباب اساسیه رو میاری؟ ها؟ ما بقیه اسباب اساسیه رو میاری؟ Che bella è. Grazie. Prego. Prego. Sì. اینجا ربع جداری رصدخونه است. ربع جداری. Un quarto. Un quarto? Sì. ربع جداری. Sì, bellissimo. Avevo una domanda. Io sapevo che voi siete una persona credente, per questo avevo una domanda, volevo esporle. Volevo sapere come mai la vostra religiosità o la vostra religione non vi abbia impedito di avanzare o di crescere a livello scientifico. من یه چیزایی در مورد انسان معتقد اگه اشتباه نکنم رشد علمی فهمیدم، ولی آیوانو بگو دوباره تکرار کنن. Ripetati per favore. Io so che lei è una persona credente, per questo avevo una domanda, e la domanda era questa: come mai la vostra religiosità o la vostra religione non vi abbia impedito di crescere così a livello scientifico?
ایشون میگن که شنیدن که شما خیلی آدم معتقدی هستین. سوالشون اینه که میخوان بدونن که چطور دینداری شما مانع پیشرفتتون تو علم نشده. بگو اسلام اتفاقا ما رو مکلف کرده که در همه چیز تفکر کنیم. قرار نیست از چیزی بترسیم. بگو این نوجویی ها ایمان ما رو قوی تر کرده. L'Islam ci porta ai pensieri universali e non dobbiamo spaventarci delle nuove esperienze. E questo rafforza tanto la nostra fede. E spero che arrivi il giorno che il Signore Dio faccia scomparire dalla terra il radicalismo che governa la Chiesa occidentale. امیدوارم روزی خداوند شر افراطیون حاکم بر کلیساها رو از سر مردمان مغرب زمین کم کنه. امیدوارم چی میشه؟ Speriamo. Prego. Grazie. Andiamo giù. اردای اونها رو دیده. میگه مردمانی هستند از باختر که آوازه جمشید و سمرقند رو شنیدن و به اینجا اومدن. ای کاش آوازه سمرقند به والی اون بود، نه به موالی. بیهوده خاطرت رو مکدر میکنی هویجای. هرچه هست از آن والیست. ای کاش بیش از اون که به حکمت بیاندیشی کمی هم به حکومت میاندیشیدی. Perché battono le pentole di rame, bruciano i semi e portano questi talismani? جردانا میخواد بدونه که این تلسمات و اسفند و تشت مسی رو مردم برای چی میخرن؟ براش از ترس و جهل مردم بود. Sono delle credenze popolari. طوری نگی که پای اسلام تموم بشه. بگو هر جا معرفت کم شد خرافه زیاد میشه. Dove manca la ragione entra superstizione. Ho capito. ایشون جردانو هستن و خانوادهشون به سختی خودشون رو به سمرقند رسوندن که نسیم خرد بهشون بوزه و از غشاهای سخت تحجر علمی که امروز در بلاد باختر حاکمه به در بیان و البته دستی در فرهنگ و هنر دارن و تئاتر یا حرکات نمایشی میدونن. جردانو Maestra, la fama della sua nazione, amore dei suoi governatori per la scienza e i scienziati è risaputo in tutto il mondo.
Noi siamo immigrati qui. ما که این زبان رو نمیفهمیم. کاش قاضیزاده رومی اینجا بود و ما رو به ترجمان این کلام یاری میکرد. در بین اصحاب ما زباندانی هست که اگر اجازه بفرمایید. چرا که نه؟ کجاست؟ بیرون تختگاه. بگو بیاد. ممنون. از جوردانو بخواد دوباره تکرار کنه. Prego parlate. Maestra, la fama della sua nazione e amore dei suoi governatori per la scienza e i scienziati è risaputo in tutto il mondo. میگن شهرت سرزمین شما و حکومت علم پناه شما در خارج از این ممالک زبان زده همه عالمان باختره. Noi siamo immigrati qui perché siamo alla ricerca della scienza e il sapere. میگن برای دیدار و علم‌ورزی به اینجا کوچ کردند. Abbiamo portato dei regali al magnifico sultano e speriamo che sia del suo gradimento. Sono dei libri di filosofia della scienza occidentale. میگن این هدایا رو برای امیرزاده آوردن. کتبی است در حکمت و علوم باختر. امیدوارن مورد پذیرش امیر قرار بگیره. بگو هدایاشون رو میپذیریم. Portate i regali. Siena. Bernardo. این نابغه در میان ما کیه؟ از کمترین خدمتگزاران جناب غیاث‌الدین هستم. مرحبا. احسنت. خواست من اینه که این کتاب رو به زبان اصیل بخونم. اوقاتی رو به ما اختصاص بده تا این زبان رو یاد بگیریم. مهمانان ما رو عزیز بدارید و از اونها پذیرایی کنید. جوردانو و خانوادش در منزل من اقامت میکنن. تمام وقتم تو رصدخونه است. خونه کامل در اختیارشونه. این انتظار زیادی نیست که نوه تیمور بزرگ بخواد پدرش تعمیرات رزمشون اظهاره کنه، در حال که بخت با تو یار بود. با این شکست مفتضحانت روبروی خالود. نه خوب بود. راضیم ازش. کجاست؟ کجا باید باشه؟ به دیدار اون مرد کاشی راهی رصدخونه شد. سلام بر امیرزاده بزرگ اولوغبک میرزا. به کارتون ادامه بدید جناب قوشی. میبینم که مجدانه مشغول کار هستید. بله، امشب در خدمت جناب غیاث‌الدین نزدیکی 2 ستاره بعید رو ثبت میکنیم که بسیار نادر است و دیریاب. مرحبا. احسنت. جناب جوردانو، درست گفتم؟ بله. طالب همکلامی با مهمانان ترسای خود هستیم. دیلماج شیرین سخن ما کجاست؟
Questa zona è piena di erbe farmaceutiche. E questo, che proprietà ha? E questa. Boa Alesina nel libro di legge lo chiamava آیبانو بله امیرزاده و لقبک در پی شما فرستادن. بسیار خوب. اسکوزی پرگو. زمان دقیق کسوف کیه جمشید؟ همون زمان که پیشتر گفتم، 3 پاس از صبح که بگذره و خورشید به میونه آسمون برسه. عرض ادب خدمت امیر بزرگ. عرض مهربانی ما خدمت شما. مترصد اون بودیم که حضور شما جلوه‌گر بشه تا اسباب همکلامی با این دوستان نویافته رو فراهم کنید. اطاعت امر. مایلیم بدونیم نظام حکومت در اون سوی سرحدات ما به چه سان در حال گذره. اون چه که شنیدیم در باب اقتدار کلیسا در روم بدون پایه که میگن هست یا نه؟ Vorremmo sapere come sono i sistemi di governatura oltre i nostri confini. E quello che abbiamo sentito a proposito della forza della Chiesa romana è vero uno? La Chiesa romana usa tutte le sue forze per creare una diga tra la scienza e la religione. Inoltre coltiva la superstizione e condanna a morte tutti i scienziati con l'accusa di essere atei. جوردانو میگن اقتدار حکومت کلیسای روم بیشتر صرف اون میشه که سد عظیمی میان علم اندوزی و دینداری ایجاد کنه و خرافه و خرافه پردازی رو رونق بده و مردان علمی رو به بهانه‌های مختلف محکوم به کفر و سپس محکوم به مرگ کنه. به چشمش برق شوقی نسبت به اون زن دیدم. احساس شعفی در وجودش موج میزد. به غایت محترم سخن میگفت و به سان بزرگان با او رفتار میکرد. از نگاهش نفهمیدی که به اون زن میلی داره؟ چی بگم؟ هر بار میلش به زنی افتاد گویی منو خوار و ذلیل کرد. رسم زمان است و فتوای شهر، ولی هر بار کسی براش عزیز میشه به این میاندیشم که اوجای بیگی عشقش به اون اندازه نیست که امیر رو سیراب کنه. به تدبیر شما کسانی از بزرگان و زینفوزان شهر را صدا کردیم که در خدمت شما باشند. البته جناب ابو عیسی خوجندی و رشیدالدین بخاری نیز از زینفوزان شهر شرفیاب شدند. شنیده اید جمشید کاشانی مدعی شده که خورشید گرفتگی در چه زمانی رخ میده؟ این چه جسارتیه که کرده؟ چه کسی از امر خدا آگاهه؟ تساهل که امیرزاده میکنن سبب دین مردم میشه. بی سبب نیست اونایی که دنبال نجوم میرن ایمانو از دست میدن و خود خدا میدونن. خاتون بزرگ بدونن در شهر شایع کردیم که قیاس دروغگوست. خطا کردین. اتفاقاً باید بر این حرف مرد کاشی پافشاری کنید که اگه کسوف رخ نداد بی اعتباریش آبرویش را به باد بده. و اگر کسوف رخ داد چه؟ هنگاه مردم میفهمن که جمشید کاشانی یک ساحره و از غیب خبر داره. چه چیزی مضرتر از این برای یک سرزمین اسلامی؟ حق به جانب بانوست، اما بدانید سیفالدین نخشبی پشتیبان او و سایر علماست. اگر این گونه باشه او نیز به مسیر کفر میره. به راستی او افضلتر از ماست در علم و فقاهت. جماعت بدونید و تردید به خود راه ندید که این از علائم رستاخیز بزرگه و این سبب پایان دوران ماست. پس شما را به توبه و استغاثه میخوانم بر بلندای تپه جمع شید و قربانی های خود را به هدیت عرضه کنید تا قربانی این عذاب نشید. یاوه میگه این خورشید که تیره بشه از پس اون خورشید جدیدی پیدا میشه و همه سعادتمندی. به حرفاش گوش ندید، گمراهتون میکنم. گمراهشان میکنم یا تو؟
ببین چه بلوایی شده. شما هم چیزی بگید ببینیم کی راست میگه کی دروغ. ابو عیسی و رشیدالدین هر دو خطبه خواندن به نفع این مهم و گفتن که آروم باشید، آروم باشید، خویشتن‌داری کنید. به نام خداوندی که ماه و خورشید را آفرید و آن را اسباب تفکر انسان بزرگان و محدثان آوردند، آن هنگام که فرزند رسول خدا دار فانی را وداع گفت، خورشید گرفتگی واقع شد. آن هنگام هم جماعتی عام ولوله و بلوا راه انداختند که این مهم به سبب همین عزاست. نبی اکرم دست از کار می شوید، به مسجد می رود، خطبه می خواند که ای مردم بدانید خورشید و ماه برای مرگ و میلاد هیچ احدی نمی گیرد و این نشانه نظم الهی است. حال ما را چه شده که امت اوییم در پی رخدادی ساده که به سبب اختلاف ایامه این گونه سرکنده و سراسیمه گشتیم؟ ها به خونه هاتون برید، به هنگام کسوف نماز آیات بخونید که سپاس خداوندی را سزاست که او را در طبیعت نشانه های فراوانی است برای متفکرین. به خانه هاتون برید، به خانه هاتون بروید. جماعت بدونید و تردید به خود راه ندید که این از علائم رستاخیز بزرگه و این همه سبب پایان دوران ماست. از شما رو به توبه و استغاثه میخونم. بر بلندای تپه همه شهر ولوله است. و قربانی‌های خود رو به درگاه حیرونم از اونایی که تا دیروز وقوع کسوف رو محال میدونستن، اما امروز خطبه میخونن و مردم رو به شور وقوع کسوف تهییج میکنن. واقع میشه و دلیل اون تردید ندارم که این یه بازی دیگه است. جز کفر و الحاد این مرد کاشی که قهر خدا رو با خودش سمرقند آورده. لعنت خدا بر تو محاسبات خطا نکردم، ولی اون باید بخواد. انشالله که میخواد. سپردم تو شهر جار بزنن هنگام کسوف مردم خیره به آسمون نگاه نکنن. خدا کنه گوش بگیرن، وگرنه معلوم نیست چند نفر بیناییشون زایل بشه. تشت‌هایی از آب آماده کردیم. به همه سفارش کردیم که به انعکاس خورشید در آب نگاه کنند. جناب استاد، جماعتی که هیبتی عجیب و غریب دارن از راه دور اومدن و خواهان دیدار شما. من بزرگ این طایفه‌ام و نامم آذرپاد. ما طایفه‌ای هستیم کهن که خورشید و الهه میترا بر ما سنت مقدس است. پس خورشید را لایزال و خاموش نشدنی می‌دانیم. بر ما خبر رسیده که شما اعلان تاریکی خورشید کرده اید و زمان آن را هم معین. من در مقامی نیستم که در باب صحت و سقم آیین شما حرفی بزنم، ولی این واقع کسوفه. شما احتمالاً در طول عمرتون به دفعات این واقع رو دیدی، نه؟ قطعاً.
اما این الهه میتراست و خورشید که برای لحظاتی تصمیم به این امر میگیرند و روی از جهان پر از گناه برگردانده و بر ما غضب میکنند. این یک اتفاق کاملا طبیعیه. وقتی ما بین خورشید و زمین موضع میگیره این اتفاق میفته. پیشتر از ما بارها اونو ثبت کردن. یعنی زمین هم میچرخه؟ شاید. محاله. چرا محاله؟ بمونید و ببینید. شیوع این خبر در میان عوام اشتباهی بود که مرتکب شدیم. چه این پیشگویی محقق بشه چه محقق نشه. تا کنون به یاد ندارم غیاث الدین در محاسبات خود خطایی کرده باشه. اما ازدحام این جماعت در اطراف رصدخانه نگران کننده است. با حضور نیروهای من جای هیچ نگرانی نیست. غیاث الدین کی؟ کسوف کی محقق میشه؟ زمان زیادی نمونده. پس با هم به روبژه داری بریم.